برای بافت این پادری من از قلاب شماره 7 استفاده می کنم. نخم هم نخ مکرومه 3 سوزنه هست. حتما سرش رو یه مقداری بسوزونید که در نره، ریش ریش نشه. در ابتدای کار برای اینکه بخوایم حلقه جادویی بزنیم من میام 5 تا زنجیره میزنم. پس با 5 تا زنجیره حلقه جادوییم رو تشکیل میدم. 1 2 3 4 5. میام به اولین زنجیره، بستم رو میزنم. میخوایم رج اول رو شروع کنیم. پس میام 3 تا زنجیره معادل یک پایه بلند میزنم. 7 تا پایه بلند دیگه هم میبافم. 2 3 تا 7 تا. ببینید الان 1 2 3 4 5 6 7 تا پایه زدم. با این میشه 8 تا پایه تو رج اول و این پایه 3 زنجیرمون و این پایه بلند در واقع میشه کناره های کارمون. این 6 تا پایه وسط روش کار انجام میدیم. میام 3 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 و کار رو برمیگردونم. یه تک زنجیره برای فاصله و میام روی پایه بعدی میام یک پایه بلند برجسته از جلو میزنم به این شکل. دوباره یک زنجیره میزنم، میرم رو پایه بلند بعدی. دوباره یک زنجیره میزنم، میرم رو پایه بلند بعدی. به این ترتیب ما 6 تا پایه داریم اینجاش. روی 6 تا به این شکل میبافم. ببینید به انتهای کار رسیدم. 1 2 3 4 5 6 تا پایه رو به این شکل به صورت برجسته بافتم. فاصله هم یه تک زنجیره بود. پس میام اینجا زنجیرم رو میزنم و میام به 1 2 سومی زنجیره به این شکل میام 1 2 3 یک پایه بلند میبافم. پس این دو طرف لبه های کارمون هست. دوباره میام 1 2 3 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. دوباره 3 تا زنجیره برای فاصله. میام روی این 6 تا روی هر کدوم یک پاپ کورن میبافم و فاصله 3 تا. ببینید چون کاموای من ضخامت داره من با 3 تا یا 4 تا پاپ کورنم رو میبافم. شما اگر خواستید یعنی با نخ نازکتر ببافید پاپ کورن رو باید همون 5 تا یا 6 تا بزنید. من با 4 تا میام از 1 2 3 روی 4می به این شکل میگیرم و پاپ کورنم رو میبافم. 3 تا زنجیره برای فاصله. دوباره میام روی ببینید این رو بافتیم. میایم حالا روی این یکی. دوباره 1 2 3 و 4. دوباره میام از اینجا به این شکل میگیرم و پاپ کورنم رو میبافم و 3 تا زنجیره. دوباره میرم روی بعدی. به همین ترتیب روی 4 تای دیگه هم به همین شکل پاپ کورنم رو میبافم و فاصله 3 زنجیره. پس تا انتها بافته میشه. به انتهای کار رسیدم. ببینید 1 2 3 4 5 6 تا پاپ کورن، فاصله 3 زنجیره. میام 1 2 3 تا زنجیره میزنم. میام به سومی زنجیره 1 2 و 3. میام به این شکل پایه بلندم رو
میبافم. برای رجع 4 میام کار رو برمیگردونم روی همین پایه یک پایه کوتاه میبافم. پس داریم رجع 4 رو میبافیم. میام روی این فضای 3 زنجیره 2 تا پایه کوتاه میبافم، 2 تا زنجیره میزنم و دوباره داخل همین فضا 2 تا پایه کوتاه دیگه میبافم. بدون هیچ گونه زنجیره زدنی میرم داخل پایه بعدی 2 تا پایه کوتاه میبافم. این یک، این دو، 2 تا زنجیره میزنم و دوباره 2 تا پایه کوتاه. پس داخل هر کدوم از این فضاهای 3 زنجیره ما به این شکل میبافیم. فقط اول و آخر یه تک پایه کوتاه و هیچ زنجیره‌ای هم نداره. به انتهای رج رسیدم. ببینید تا اینجا 1 2 3 4 5 6 7 از این فضای 2 زنجیره وی تشکیل شد. 2 تا پایه کوتاه، 2 تا زنجیره، 2 تا پایه کوتاه زده بودیم و میام در انتها به سومین زنجیره یک پایه کوتاه میزنم. یه تک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، دوباره میام روی این پایه کوتاه یک پایه کوتاه میزنم. 2 تا زنجیره میزنم. پس در قسمت اول و آخر 2 تا زنجیره هست. رجع 5 هستیم. میام داخل این فضای 2 زنجیره میام یک پایه کوتاه میزنم. فاصله بین این ویا 5 تا زنجیره است. 1 2 3 4 و 5. میرم روی 2 زنجیره بعدی و یک پایه کوتاه. دوباره 1 2 3 4 5 میرم داخل 2 زنجیره بعدی و یک پایه کوتاه. به همین ترتیب تا انتها به این شکل بافته میشه. به انتهای رجع 5 رسیدم. میام در انتهای کار بعد از زدن این پایه کوتاه آخر 2 تا زنجیره میزنم و میام به پایه کوتاه آخری به این شکل میگیرم و یک پایه کوتاه میزنم. کار به این شکل شد. یه مقداری هم اگر کشیده بشه که حالا باید بازتر بشه تا به این قسمت رجع 5 به این شکل شده. میخوام رجع 6 رو شروع بکنم. پس میام 3 تا زنجیره میزنم و کار رو برمیگردونم. داخل این فضای 2 زنجیره ما 2 تا پایه بلند میبافیم. پس 1 و 2. در این فضای 5 زنجیره ما 6 تا پایه بلند میبافیم. پس 1 2 3 4 5 و 6. بدون هیچ گونه زنجیره زدنی میرم داخل بعدی و دوباره 6 تا پایه بلند میبافم. 2 3 4 5 و 6. پس به این ترتیب میبافم. فقط توی این فضای 2 زنجیره 2 تا پایه بلند میزنم. خب ببینید به انتهای رجع 6 رسیدم. از این 6 تا پایه بلند 1 2 3 4 5 6 تا داریم. پس 6 تا میشه 36 تا پایه بلند. دو طرف کارمون 2 تا پایه بلند داشتیم. 2 تا پایه بلند بافتیم. روی 2 تا زنجیرمون پس میشه 40 تا. یک پایه هم که کناره های کار گفتیم این یک پایه و الان هم یک پایه دیگه میبافم میشه 42 تا. پس تو رجع 6 ما 42 تا پایه داریم به این شکل.
میخوایم رج 7 رو شروع بکنیم. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. ببینید گفتیم 42 تا دیگه، 42 تا یه دونه از این قسمت یه دونه از این قسمت با پایه بلند گفتیم فقط میبافیم، پس 40 تا میمونه. روی این 40 تا در رج 7 میام پایه بلند به این شکل از پشت میگیرم و روی تک تک پایه ها به این حالت باید بافته بشه. روی هر کدوم از پایه ها یک پایه به صورت از پشت میگیرم و میبافم. دوباره میرم روی بعدی به این شکل میگیرم و میبافم. به این ترتیب روی 40 تا بافته میشه. خب به انتهای رج رسیدم. ببینید این قسمت پای بلندهای از پشت رو در رج 7 به این شکل بافته شد. میام به انتهای کار میرسم، میام روی سومین زنجیره پای بلندم رو میبافم. برای رج 8 باید 3 تا زنجیره بزنیم. میام 3 تا زنجیره میزنم و کار رو برمیگردم. روی بدون هیچ گونه زنجیره زدنی روی 4 تا پایه قبل میام 4 تا پایه بلند برجسته از جلو میبافم. ببینید 3 و 4. بعد از زدن 4 تا پای بلند برجسته یه تک زنجیره میزنم. دوباره میرم داخل بعدی و 4 تا پایه دوباره به صورت تک بافته میشه. 2 3 و 4. دوباره میام یه تک زنجیره میزنم. به همین ترتیب 4 تا 4 تا 40 تا داشتیم. به این ترتیب تا انتها میبافم. به انتهای رج 8 رسیدم. 4 تا پایه بلند برجسته رو بافتم. میام روی سومین زنجیره پایه بلندم رو میزنم. برای رج 9 میام 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. ببینید الان اینجا ما 4 تا پایه بلند برجسته داریم. 4 تا 4 تا که فاصلهش یه تک زنجیره بود. میام روی پایه اول پاپ کورن میبافم. شما اگر ضخامت نختون کمتر از من بود تا 5 تا هم میتونید ببافید، ولی من ببینم الان 3 تا پایه چطوری میشه. نه 4 تا میبافم. 4 تا پایه بلند. میام این قسمت و میگیرم. الان روی 4می میگیرم به این شکل و پاپ کورنم رو میزنم. میام 2 تا زنجیره میزنم. 1 2. یه دونه رو نگه میدارم، یعنی دومی رو نمیبافم. میام روی سومی دوباره شروع میکنم به زدن پاپ کورن. 1 2 3 و 4. میام این قسمت میگیرم و پاپ کورنم رو میزنم. دوباره 2 تا زنجیره. ببینید این یه دونه نگه میدارم، یعنی ما روی 4 تا روی یکمی و سومی پاپ کورنمون رو اجرا میکنیم. روی دومی و 4می این کار رو انجام نمیدیم. دوباره میرم روی 4 تای بعدی. میام روی اولی
پاپ کورنم رو میزنم 1 2 3 و 4. میام از اینجا میگیرم به این شکل و میبافم. دوباره 1 2 تا زنجیره، دومی رو نمیبافم، میام روی سومی 1 2 3 و 4. میام از اینجا میگیرم به این شکل و میبافم. دوباره 2 تا زنجیره میزنم، این یه دونه رو دیگه نمیبافم، میام روی 4 تای بعدی. دوباره پاپ کورن 2 زنجیره نمیبافم، پاپ کورن 2 زنجیره نمیبافم. به این ترتیب ما 4 تا داشتیم، از 4 تا 2 تا 2 تا داریم میبافیم. پس در انتهای کارمون ما 20 تا از این پاپ کورن ها باید داشته باشیم. خب به انتهای کار رسیدم. رج 9 ببینید الان 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 و 20 تا پاپ کورن داریم و این فضاهای 2 زنجیرمون هم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 تا هم فضای 2 زنجیره. میام اینجا ببینید این قسمت یه دونه پایه اضافه میاد. حالا میام روی سومین زنجیره 1 2 3 روی سومین زنجیره یک پایه بلند میبافم. رج 10 یک زنجیره میزنم، میام همین قسمت یک پایه کوتاه. داخل این فضاهای 2 زنجیره‌ای که 19 تا داشتیم باید 3 تا پایه کوتاه ببافیم. 1 2 3 میرم روی بعدی 1 2 و 3 میرم داخل بعدی 1 2 3. پس روی فضاهای 2 زنجیره ما 3 تا پایه کوتاه میبافیم که در انتهای کارمون ما 19 تا زنجیره داشتیم. ضرب در 3 تا پایه کوتاه بکنیم 57 تا میشه. یه دونم ابتدای کار و یه دونم باید انتهای کار بزنیم. پس در انتها 59 تا پایه کوتاه باید داشته باشیم. خب به انتهای رج 10 رسیدم. روی هر کدوم پایه کوتاه رو 3 تا رو زدیم. 58 تا اینجا پایه کوتاه و روی سومین زنجیره میام نهمین پایه کوتاه رو میبافم. برای رج 11 دوباره یک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، میام روی هر پایه کوتاه یک پایه کوتاه میبافم. 59 تا پایه کوتاه داشتیم، پس باید به این شکل من 59 تا پایه کوتاه ببافم. پس روی هر پایه یک پایه. به انتهای رج 11 رسیدم، میام این قسمت هم یک پایه کوتاه میزنم. میخوام رج 12 رو شروع کنم. 1 2 3 3 تا زنجیره میزنم، معادل یک پایه بلند و یک زنجیره میزنم بابت فاصله. ببینید این قسمت ما 3 تا پایه کوتاه زده بودیم. 1 2 و 3 تا پایه کوتاه. روی اولی کاری ندارم، میام روی دومی و وی میبافم، یعنی یک پایه بلند 3 تا زنجیره و دوباره همین قسمت یک وی میبافم به این شکل. یک زنجیره میزنم، 1 2 تا رو رها میکنم، میام دوباره روی پایه وسطی یعنی دومی از 3 پایه بعدی یک پایه تک بلند میبافم. دوباره یک زنجیره میزنم، 1 2 تا پایه رها میکنم، میام داخل پایه سوم و وی میبافم، یعنی یک پایه بلند 3 زنجیره و دوباره یک پایه بلند.
دوباره یه تک زنجیره میزنم، 2 تا پایه رو رها میکنم، میرم داخل پایه بعدی و یک پایه بلند. دوباره یک زنجیره میزنم، 2 تا پایه رو رها میکنم، میرم روی پایه بعدی و وی رو میبافم تا انتها به همین شکل بافته میشه و کار به این شکله. به انتهای رج 12 رسیدم. ببینید در انتهای کار باید یه وی باشه. اینجا یک زنجیره میزنم و میام اینجا 2 تا فاصله و این قسمت پای بلندم رو میبافم. ببینید الان از این ویا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تا وی داریم و یک پای بلند رو میخوایم بشماریم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9 تا پای بلند و این پای بلند حساب نیست چون گفتیم گوشه های کارمون هستش. 10 تا وی داریم. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. میام داخل این وی 5 تا پایه بلند میبافم و فاصله یه تک زنجیره. پس 1 یه زنجیره، 2 یه زنجیره، 3 یه زنجیره، 4 یه زنجیره و 5. به این شکل 5 تا پایه بلند و تک زنجیره وسطش میبافم. یک زنجیره میزنم، میام روی این پایه بلند از قسمت جلو میگیرم پایه رو و یک پایه کوتاه میبافم. دوباره میام یک زنجیره میزنم، میام داخل این وی، دوباره یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه بلند، یک زنجیره. 5 بار من این کار رو انجام میدم. یعنی 4 و این 5. دوباره یک زنجیره میزنم، میام روی این پایه بلند به شکل پایه کوتاه از جلو میبافم. دوباره یک زنجیره میزنم و به همین ترتیب ادامه میدم. ببینید به انتهای رج 13 رسیدم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 تا از این پایه های 5 تا پایه بلندی اینجا به دست اومد. حالا میام به انتهای کار بدون هیچ گونه زنجیره زدنی میام به سومین زنجیره یک پایه بلند میبافم. میخوایم رج 14 رو شروع بکنیم. یک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، میام داخل این پایه یک پایه کوتاه میبافم. 3 تا زنجیره میزنم. ببینید این 3 تا زنجیره با این 3 تا زنجیره آخر برای یعنی دو طرف کار هستش. میام از این 5 تا پایه میشمرم 1 2 3. میام روی سومین پایه یک پایه کوتاه میزنم. 7 تا زنجیره 1 2 3 4 5 6 7. 7 تا زنجیره میزنم، دوباره میشمرم 1 2 3. میام روی سومین پایه یک پایه کوتاه. دوباره 1 2 3 4 5 6 7. 7 تا زنجیره میزنم، دوباره میشمرم 1 2 3. روی سومی یک پایه کوتاه. دوباره 7 تا زنجیره. به همین ترتیب ادامه میدم. به انتهای رج 14 رسیدم. ببینید از این فضایی 7 زنجیری 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 تا باید از این 7 زنجیرهایی داشته باشیم و 2 تا هم از این 3 زنجیره‌ای ها باید داشته باشیم. میام اینجا 3 تا زنجیره میزنم و میام به 1 2 سومین زنجیره یک پایه کوتاه میزنم.
3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. میام روی این فضای 3 تا زنجیره 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. روی این 7 تا زنجیره بدون هیچ گونه زنجیره زدنی میام 8 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. دوباره میرم داخل 7 زنجیره بعدی و 8 تا پایه بلند رو میبافم. 2 3 8 تا رو میبافم. در واقع ما 9 تا 7 زنجیره‌ای داریم و داریم 8 تا پایه بلند داخل هر کدوم میبافیم. 8 تا داریم میبافیم. 8 تا از این 9 تا میشه 8 9 تا 72 تا. 3 تا هم این قسمت میبافیم. 3 تا هم اینجا میشه 6 تا. 6 تا با 72 تا میشه 78 تا. یک پایه بلند هم این قسمت داشتیم. یک پایه بلند هم این قسمت که در واقع در انتهای کار ما 80 تا پایه بلند داریم. خب ببینید به انتهای کار رسیدم. اینجا 8 تا پایه بلندم رو زدم. میام این قسمت و 3 تا پایه بلند میبافم و میام روی این قسمت، روی سومی، روی اینجا یک پایه بلند میزنم. اینجا پس ما الان 80 تا پایه بلند داریم، یعنی 78 تا یه دونه این قسمت و یه دونه هم انتهای کار. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. ببینید از این 3 تا پایه اول رو بعد از یه دونه زنجیره زدن دیگه میام به صورت پایه بلند برجسته از جلو میبافم. 2 تا زنجیره میزنم، میام یه دونه پایه رو دیگه نمیبافم، یعنی از این 3 تا پایه وسط بافته نمیشه. میام اینجا و پایه بلند برجستم رو میبافم. دوباره 2 تا زنجیره میزنم. بعد از زدن 2 تا زنجیره دوباره یک پایه رو رها میکنم، میرم داخل پایه بعدی و یک پایه بلند میبافم از جلو. دوباره 2 تا زنجیره میزنم، این پایه رها، میرم داخل پایه بعدی. به این ترتیب تا انتهای کار من به این شکل میبافم و انتهای کار رو باز بهتون میگم. ببینید الان این پایه بافته نمیشه، میرم روی پایه بعدی و یک پایه بلند برجسته از جلو میبافم به این شکل. خب ببینید به انتهای رچ که برسیم، بعد از 2 تا زنجیره روی این 3 تا پایه بلند روی پایه وسطی اگه درست انجام داده باشید پایه بلند برجسته رو باید ببافین. میام یک تک زنجیره میزنم، 1 2 3 یک پایه بلند روی سومی زنجیره میزنم. میخوایم رچ 17 رو شروع بکنیم. 3 تا زنجیره میزنم، معادل یک پایه بلند، کار رو برمیگردونم. 2 تا زنجیره دیگه هم میزنم جهت فاصله فقط برای این قسمت. میام روی پایه اول یک پاپ کورن میبافم. یک پاپ کورن، ببینم الان به خاطر کلوفتیش پاپ کورن، ببینم چند پایه ای ببافم. 4 تایی. و بعد اگر شما نختون نازکتر بود 5 تا پایه ببافید یا 6 تا که حالت برجستگی داشته باشه. یک زنجیره میزنم، میام روی پایه بعدی 3 تا پایه کوتاه داخلش میبافم. 1 2 و 3. 3 تا پایه کوتاه
دوباره میام یک زنجیره میزنم، میرم روی بعدی پاپ کورن. 1 2 3 و 4. میام از این قسمت میگیرم و میارمش بیرون. دوباره یک زنجیره میزنم، روی پایه بلند بعدی برجسته میام 3 تا پایه کوتاه. 2 و 3. دوباره یک زنجیره میزنم، دوباره میرم روی این پاپ کورن، دوباره یک زنجیره روی این 3 تا پایه کوتاه تا انتهای رج به همین شکل میبافم. فقط این قسمتی که میخوام پایه بلند ببافم 2 تا زنجیره میزنم، وگرنه بقیه جاها تک زنجیره است. به انتهای رج 17 رسیدم. ببینید پاپ کورن 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 تا باید پاپ کورن داشته باشیم. میام آخری که پاپ کورنم رو زدم 2 تا زنجیره میزنم. بعد از زدن 2 تا زنجیره میام به 1 2 3 زنجیره پایه بلندم رو میزنم. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، کارو برمیگردم. یک تک زنجیرم میزنم برای فاصله. در واقع داریم رج 18 رو میبافیم. میام این قسمت پاپ کورن به این شکل میگیرم و یک پایه بلند میبافم به این شکل. دوباره میام یک زنجیره میزنم، میام روی این 3 تا پایه کوتاه، میام روی وسطی یک وی میبافم، یعنی یک پایه بلند 3 تا زنجیره و دوباره همین قسمت یک پایه بلند به این شکل. میام یک زنجیره میزنم، دوباره میام بالا سر این قسمت پایه پاپ کورنم، میام به این شکل میگیرم و یک پایه بلند به این حالت میبافم. دوباره میام یک زنجیره میزنم، از روی این 3 تا میام روی وسطی و وی میبافم. 1 3 تا زنجیره و دوباره یک پایه بلند. دوباره میام یک زنجیره میزنم، میام روی این قسمت یکی شدن این پاپ کورنی رو که بافتم میام این قسمت رو میگیرم و یک پایه میبافم. دوباره میام یک زنجیره میزنم، میام روی دومی از 3 تا پایه کوتاه یک وی میبافم به این شکل تا انتهای رج 18 بافته میشه. به انتهای رج 18 رسیدم. ببینید از این ویا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 تا از این ویا تشکیل شد. اومدم روی این پاپ کورن هم پای بلنده از پشت رو گرفتم و بافتم. میام یه تک زنجیره میزنم و میام به 3 زنجیره یک پایه بلند میبافم. میخوام رج 19 رو شروع کنم. میام 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. ببینید این پایه بلندی که بالا سر این پاپ کورن زدیم رو در دو طرف کاری نداریم. میام داخل این وی و 5 تا پایه بلند که فاصلش یه تک زنجیره. پس 1 2 3 4 و 5.
به این شکل 5 تا رو میبافم. میام یه تک زنجیره میزنم، میام روی این پایه بلند به این شکل میگیرم و یک پایه کوتاه به این شکل میبافم. دوباره میام یک تک زنجیره میزنم، میام روی این وی یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه بلند، یک زنجیره، دوباره یک پایه بلند، یک زنجیره تا 5 تا. یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه بلند. الان شد 1 2 3 4 5. دوباره میام یک زنجیره میزنم، میام روی این پایه بلند پایه کوتاه رو میگیرم و به این شکل میبافم. دوباره یک زنجیره میزنم تا انتها به همین شکل، انتهای رج 19 میبافم و کار به این شکل در میاد. خب ببینید به انتهای رج که برسیم، رج 19، میام به 1 2 سومین زنجیره به این شکل میگیرم. ببینید این قسمت هم بعد از اینکه این وی رو زدیم این رو نمی بافیم، یعنی مثل اینجا بافته نمیشه. اول و آخر این کار به این شکل هستش. میام به سومین زنجیره پایه بلندم رو میزنم. میخوام رج 20 رو شروع بکنم، میام یه تک زنجیره میزنم و کار رو برمیگردونم. میام روی این پایه بلند یک پایه کوتاه میزنم. ابتدا و انتهای کار 3 تا زنجیره است. پس میام 1 2 3 تا زنجیره میزنم. میام اینجا الان ما 5 تا پایه داریم، 1 2 3 4 5. میام روی سومی یک پایه کوتاه میزنم. پس از 5 تا پایه میام رو پایه سوم 7 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7. دوباره میرم روی بعدی. ببینید الان 1 2 3 4 5 تاست. میام روی سومی پایه بلند یک پایه کوتاه بالای سرش میزنم. دوباره 7 تا زنجیره. 1 2 3 4 5 6 و 7. دوباره میام ما بین این 5 تا پایه روی سومی پایه بلند یک پایه کوتاه. به همین ترتیب تا انتها رج 20 به این شکل بافته میشه.